سلام دوستان، امروز میخوایم در مورد فروشگاه‌های اینترنتی صحبت کنیم. ببینید فروشگاه‌های اینترنتی متنوعی توی بازار هست، مثل دیزیکالا، با سلام، ایسام یا دکیلند، انواع و موارد مختلفی که توی بازار هست. خب و بسته به نوع کاربردشون سلیقه‌های مشتری متفاوت داره. حالا امروز روی صحبت من با سلام هست. مجموعه بازار فکر کنم نزدیک 7 سال هستش که از شروع استارتاپش گذشته و پیشرفت‌های خیلی خوبی در زمینه داشته و به نظرم قابل ستایش هست و حتی تبلیغات گسترده تلویزیونی در سطح ملی و کشوری هم داشته و اکثر مردم فکر کنم دیگه با سلام آشنا هستن و از جزو مشتریان با سلام باشه. با سلام یکی از رقیبای جدی دیجیکالاست که توی بازار حضور داره. ببینید با سلام هم برای کسانی که خریدار هستن و هم برای کسانی که فروشنده هستن بستر بسیار مناسبیه. خب و امروز میخوام در مورد یکی دو نکته در مورد با سلام توضیح خواهم داد. ببینید با سلام دو تا نرم افزار داره. یکیش رنگ آبی هست همینجا که مشاهده میکنید و یکیش رنگ نارنجی. اینی که مشاهده میکنید برای خریداران هست. برای مثال میگم این نسخه وب مشتریان هست. مثلا برای اینکه شما خرید کنید مثلا میزنید زک کاپوت مثلا پراید. خب بعد زک کاپوت پراید رو میاره و شما خریدتون رو انجام میدید، مثل بقیه فروشگاه ها که روال خریدش تقریبا شبیه به هم است. خب اما امروز میخوام در مورد بیشتر تمرکزم روی غرفه فروشنده، کسانی که میخوان فروشنده بشن از این راه کسب درآمد کنن. ببینید برای اینکه موفق بشید توی با سلام عامل‌های بسیار متنوعی نقش داره. خب و نمیشه گفت که تک عاملی هست. عامل‌های بسیار متنوعی نقش داره. به عنوان مثال محصول مهمه، قیمت مهمه، تیم مهمه، عکسی که میذارید مهمه، تبلیغات مهمه، تیم سازی مهمه، وقتی که میذارید مهمه و موارد بسیار بیشمار دیگه خیلی مهمه. و اینجوری نیست که همه توی این پلتفرم موفق باشن. شاید بعضی موفق باشن، شاید بعضیا موفق نشن. خب بعضی هستن که درآمدهای خیلی خوبی دارن، بعضی هم هستن که خب درآمدهای شاید خیلی ناچیزی داشت. بسته به نوع غرفه فروشگاهی که دارید درآمد کسب میکنید. خب مثلا غرفه‌های هستن کسایی که مثلا عسل وحشی میفروشن، زعفران میفروشن، برنج میفروشن، کسایی که شاید تولید کننده باشن و قیمت‌هاشون مناسب باشه. به نظرم فرصت بسیار طلایی هستش که حتما در با سلام فعالیت داشته باشه. حالا من در مورد نسخه وب یه سری نکات میگم. ببین نسخه‌ای که مشاهده می‌کنید نسخه وب فروشنده ها هست. خب این پنل ما هست، نزدیک 3 سال هست که توی با سلام فعالیت داریم و خدا رو شکر خیلی خوب نبود، خیلی بد، در حد متوسط بوده که حالا یه نیم نگاهی داشتیم به بازار اینترنت. خب و حالا سعی می‌کنم یکی دو نکته رو شروع کنم. ببینید اینی که مشاهده می‌کنید پیشخوان هست. خب در مورد درصد من پنلشو بیار. ببینید در مورد درصدهای محصولات، حالا درصدها معمولا متفاوت هست، بین 2 الی 12 درصد کارمزد محصولات شما هست. یعنی 2 الی 12 درصد بسته به نوع کالایی که دارید به با سلام تعلق میگیره و مبلغ شما معمولا بعد از 12 روز به حساب شما واریز میشه. یعنی جنس که دست مشتری میرسه احتمالاً حدوداً 2 هفته طول میکشه پول دست شما برسه و از این بابت به نظر من امور مالی با سلام بسیار شفاف و قابل ستایش و از این نظر میشه گفت که توی پاکی با سلام شکی نیست. من خودم به عنوان کسی که 3 سال اینجا فعالیت کرده تا این لحظه از با سلام بدی ندیدم و حتی مشتری نمیگم همشون شاید 99% خیلی متین و شاید قابل احترام است. خب ببینید حالا توی دسته‌های مختلف مثلا لوازم خانگی 6%، لوازم ورزشی 10%، یا 10% میانگین هسته گفتم. خب این هستش. چیز دیگه ای که هست، شما مستقیما با مشتری در گفتگو میکنید. یعنی اینجوری هست مثلا مشتری میاد، ببینید حالا من یه نمونه نشون میدم. آقای مهدی اکبری خب یک مشتری ما هستن که و ما هم فروش مستقیما با ما در تعامل هستن و اینجوری خیلی راحت شما میتونید نیاز مشتری رو رفع کنید و اگر مشتری سوالی داشت میتونید سوالش رو جواب بدید. و همونجوری که آقای آقازانی مدیر عامل مجموعه خوب با سلام فرمودن، پلتفرم با سلام بناش بر اعتماد هست، یعنی اعتماد دو طرفه و من بنده هم به آرمان بسیار اعتقاد دارم. اعتماد هر جا باشه مطمئنا
پیشرفت‌های خیلی خوبی حاصل خواهد شد. این نسخه صفحه پیشخوان هست، همونطور که مشاهده می‌کنید روزانه نزدیک 400-500 نفر بازده ما هست، بین 650 500 450 در حد متوسط یا بسته به غرفه شما متفاوت خواهد بود. خب اما در مورد سفارش ها ببینید، این قسمتی که مشاهده می‌کنید محصولات هست. در مورد محصولات توی باستان کار خیلی سختی است. من یه نمونه انجام میدم. ببینید اینجا یه دکمه داره، خب افزودن محصول شما میزنید، خب مثلا میزنید سرک کاپو دپراید، مثلا میگم اینو برای متل، خب اینو مثلا اینو انتخاب میکنید، عکس رو انتخاب میکنید، مثلا من یه عکس انتخاب میکنم، خب و میاد موارد رو پر میکنید این فیلدها رو، مثلا قیمت رو بزنیم ریسی 100 تومن، خب مثلا موضوع 2 تا زمان ارسالش رو تعیین میکنید، میگیم مثلا 2 روزه محصول دست مشتری برسه و یک سری توضیحاتی که اینها رو پر میکنید. اینا چیزای خیلی سختی نیست، اینا خیلی آسونه. شما میاد محصولاتون رو، عکس محصولاتون توی پنلتون قرار میده و وقتی مشتری سفارش رو ثبت کرد براش ارسال میکنه. خب ببینید قسمتی که مشاهده می‌کنید قسمت سفارش‌های ما هست. خب این سفارش‌هایی که عدد 11 رو می‌بینید سفارش‌هایی هست که تو یکی دو روزه ثبت شده. خب اینا سفارش‌هایی که تازه ثبت شده، هنوز ارسال نشده. ان شاءالله روز شنبه بعد از ایام تعطیل در سر وقت ما ارسال خواهیم کرد. خب این هم سفارش‌هایی هستش که ما ارسال کردیم. خب این همه سفارش‌ها ارسال، اینا که می‌بینید همش ارسال کردیم و پولش جنس بعد از اینکه دست مشتری، اگه مشتری مشکل نداشته باشه، پولش بعد از اینکه ثبت رضایت کنه به ما دست ما میرسه. اگر هم ثبت رضایت نکنه که خب تا بعضی یک هفته خودکار ثبت رضایت میشه. در مورد سفارشات بود که به نظر بازم معقول هست، ولی توصیه که من دارم اینه که حتما اگر در توی بازارهای اینترنتی فعالیت میکنید، اگر توی بارسلون یا هر منظومه فعالیت میکنید، توصیه من حتما این است که یک وبسایت شخصی در کنارش داشته باشید. توی بسترهای دیگه مانند اینستاگرام، یوتیوب و دیگر پلتفرم حتما حضور جدی داشته باشید. خب بهتر وابستگی به هر استارتاپی که داشته مطمئنا شاید آینده مشکل ساز باشه. خب بهتر این استارتاپ هست، یک واسط هست و اگر در کنارش وبسایت شخصی داشته باشید، اینکه قیمت پایینتر و تبلیغات بیشتری هم روش مانور داشته باشید. این هم موارد دیگه هست که حالا ان شاءالله در آینده در موردش یک ویدیو کامل توضیح درست خواهم کرد و در مورد تک تک اینها توضیح خواهم داد. ولی بازم میگم برای کسانی که میخوان در بارسلون فعالیت کنن، توصیه میکنم حتما در بارسلون فعالیت کنن. اینم غرفه ما هستش، حتما توصیه میکنم سری به غرفه ما بزنید. ببینید زک صندوق عقب بیاید، زک صندوق عقب لاماری روی فروشگاه کلیک میکنید و این محصولاتی هستش که ما داریم. حتما توصیه میکنم که فروشگاه ما رو هم دنبال کنید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید. از همراهی همه شما ممنونیم. موفق باشید. اگر سوال داشتید توی کامنت ها بیان کنید، حتما به سوالاتتون پاسخ خواهد